دل میاد هی کسی کاری که شاه میر کرده اشتباه بوده. نفرینای من براش کافیه، اصلا نمیخوام یه آب خوش از گلوش با این بره. اون وقت بزرگترین عزت زن اینه که مرد براش ارزش قائل شده، اجازه نده بیفته. از الان به بعد فقط باید، نباید بذاریم آبروشم به فنا بره. دارم جمالو میبرم روستاشو، نمیدونم اونجا چه قیامتی میشه. چه جوابی بدم اگه هی بهم اصرار کنه که پسرش به چه جرمی کشته شده؟ نه یه گوسفند علکی علکی قربونی خودخواهی بقیه شده. وایسا مریم، منو ببر پیشش. دوست دارم هوری، من تو رو خانم ملکی لطفا به صندوق مراجعه کنید. خانم ملکی لطفا به صندوق مراجعه کنید. دوست دارم. اگه یکی بیاد پیشم بشینه چی؟ بیچارش میکنم. تو برای چی باز بر نگشتی دانشگاه؟ خودتم بر نگشتی. تو که باشی به همه آرزوام میرسم. آقا میشه یکی دو روز اینجا بمونه تا کاری بردنشو انجام بدم؟
باشه. ببینم زنگ زدی؟ آره صحبت کردم. جنازه‌شو میدم. یه راهی پیدا میشه. خب دوباره زنگ بزن. تو نمیخواد فکرمون باشی. مراقب دخترمون باش. شما مادر جان، من که بهتون گفته بودم فکر کردی تو بگی من نمیام ها؟ هوری شاهزاده من چطوره؟ خدا از عمر من بده به تو. الهی هر درد و بلا و قصه‌ای که داری روی سر من بریزه. شب و روز به سجده افتادم، دارم نظری میدم برای سلامتیت. اون بدبخت فقط تو رو نزده، به هممون شلیک کرده. این گلوله به قلب منم خورده. مادر جان بسه، ادامه ندین، برین دیگه. دکترم گفته هوری نباید با کسی صحبت کنه. این دکترها رو ولشون کن. ببین هوری، کاری که شاه میر کرده اشتباه بوده. نفرینای من براش کافیه. اصلا نمیخوام یه آب خوش از گلوش با این بره. بابات میگفت تو میخوای مجازاتش کنی. آخه چه مجازاتی عزیزم؟ تو هم میخوای بهش شلیک کنی یا اینکه میخوای خفش کنی؟ دخترم هر کاری که میخوای بکنی من خودم میرم دستشو میگیرم و میارمش میشونمش. اصلا بیا روش نفت بریز و آتیشش بزن. اون اشتباه کرده، ولی مردم تو این اتفاقا حرف مردو گوش میدن. فقط به اون اعتماد میکنن. مادر جان الان وقت این حرفا نیست. تو رو خدا از اینجا برید، وگرنه ممکنه بی ادبی کنم. تو فقط به سلامتیش فکر میکنی، من دارم به آبروش فکر میکنم. مادر جان دلت میخواد نگهبانا را صدا کنم؟ قشنگ فکراتو بکن دختر، تو خیلی از بابات عاقلتر و باشعورتری. خوبم میدونی که چه چیزی برات بهتره. بیا بریم قیصر. شاهمیر ازت چی پرسیدن؟ هیچ. پس برای چی کتکت زدن؟ کتکو که خورده بودم.
چی میخواستن بدونن؟ از من سوال کردن؟ نه، ازم در مورد خودم پرسیدن. چی پرسیدن؟ همه اون چیزایی که مجرم در مورد خودش نمیدونه. باشه، نگران نباش، دیگه جرأت ندارم بزننت. من به همشون پول دادم. خیلی آروم میشم وقتی کتکم میزنن. مامان جان با قیصر صحبت کنی. مامان جان اون حالش خیلی بده، یه بار صحبت کنین باش. مامان جان شما رو به روح غلام رسول، تو رو خدا فقط یه دفعه حرف بزنید. بهش دروغ میگم، میگم همینطوری که هر روز تو این شهر جسد یه آدم بیگناه رو میبرن خونش، همینطوری پسر اونم برگشته. جواب مادر جمال من میدم، خودم بهش میگم. که پسرش فدای من شده. قیصر بیا با مامان حرف بزن. مامان. الو مامان. چیه بگو. مامان حال شامیر خیلی بده، کلن زده به سرش، حرفای عجیب غریبی میزنه. چی میگه؟ چه میدونم، سرشو میکوبه به دیوار. بایدم بکوبه. چند روز دیگه بمونه کلن دیوونه میشه. دیوونه بوده که همچین کاری کرده، اگه عاقل بود که این کارو نمی کرد. مامان حتما باید از اینجا درش بیاریم. خب درش بیار. من چی کار کنم؟ همینطوری که نمیشه درش آورد، تا وقتی که عمو شفی راضی نشه. خب راضیش کن. پس مادر جان چی کار میکنه؟ حرفشو گوش نمیده.
کاش از اولش گوش نمیداد. اون وقت همچین روزی رو نمیدیدیم. مامان پاشو بیا، به حرف شما گوش میده. چرا به من گوش بده؟ خب بیا بگو که تو شاهمی رو فرستادی این غلطا رو کنه. تو گوشش خوندی، تو فرستادیش، همش تقصیر توه. مادر جان، من نمیتونم همچین کاری کنم. آقا شفی هیچ وقت باور نمی کنه که من بتونم کسی رو بفرستم تا جون بقیه رو بگیره. خب بیا جلوش گریه کن، التماسش کن، شاید قبول کنه. تقصیر شاهمی رو گردن بگیر، شاید یه دری باز شه. مامان اون بچه شماست، اون پسر شماست، تو رو خدا قبول کنین. حرفایی که ما زدیم هیچ فایده ای نداشته. دیگه شما باید صحبت کنی، پاشو بیا راضیشون کن. بیا. من از همون روز می دونستم. همون شب که قبل از عروسی اومد اینجا موند، تو چشاش دیدم که به مرد دیگه ای تعلق داره. حتی ازش پرسیدم، ولی ازم مخفی کرد. بعدم چجوری می گفت رازی رو که حتی از پدر مادرشم مخفی کرده بود. پس چرا جلوی این اتفاقاتو نگرفتی؟ مگه میتونستم؟ مامان به این میگفتین خودم جلوشونو میگرفتم. حال خودتو که میدونستی؟ خب تونستی کاری کنی؟ بعدم من میدونستم، به دلم افتاده بود، ولی فکر کردم سوء تفاهم. مامان قضیه من فرق داشت. من مردم، تونستم رو دلم پا بذارم، ولی چطوری با همچین زنی زندگی میکردم که قبلا تو رو دلت پا نذاشتی شامیر؟ هنوزم نتونستی با خودت کنار بیای. الان که حوری اومده تو قلبت، میتونی بیرونش کنی؟ مشکل من نیستم، مشکل دل حوریه. دل زنین شم میمونه، برای یکی میسوزه، آب میشه و عکس یکی دیگر رو میسازه. وگرنه اکثر دخترها عاشق یکی دیگن، ولی با یکی دیگه ازدواج میکنن، برای همیشه مال اون میشن. اگه مرد بهشون عزت بده و یا محبت کنه، اون وقت بزرگترین عزت زن اینه که مرد براش ارزش قائل شده. اجازه نده بیفته، نه از چشم خودش و نه از چشم بقیه. حالا تو چی کار میکنی؟ برو پسرم، برو دستشو بگیر، اون بهت نیاز داره. برو. آفرین.
برو. به چی فکر میکنی؟ هیچ. بایدم تو فکر باشی. اونو به این راحتی ولمون نمیکنن. خب چی کار کنم؟ ببخشمش ها؟ خب پس میخوای چی کار کنی شفی ها؟ هوری ما رو میبخشه؟ هوری هم آبروش در خطره. شاهمیر فعلا ساکت، اما اگه زبون باز کرد چی؟ دودمانمون به باد میره ها. تو نگران نباش، من با هوری صحبت میکنم. اول با من حرف بزن که من این آتش درونم رو چطوری خاموش کنم. من ناراحت نیستم شهلا، دارم میسوزم از درون، دارم میسوزم. شفی باید حواسمون فقط به هوری باشه. خیلی به خودمون اهمیت دادیم، خیلی کار کردیم، باید یه کاری هم برای اون کنیم. یه بار اسیر طوفان سنت ها میشیم، یه بار از عصبانیت آتیش میگیریم، همش به فکر خودمونیم. از الان به بعد فقط باید به فکر هوری باشیم. الان هم داریم هوری یا اسیر سنت ها می کنیم. به اسم غیرت به جای این که رو زخماش مرهم بذاریم، داریم بیشتر اذیتش می کنیم. تا یه عمر تو بدبختیه خودش بسوزه. کاری که الان داریم میکنیم شفی برای آبروی خودشه دیگه. هیچ خوشبختی که براش نمونده. نباید بذاریم آبروشم به فنا بره. چطوری؟ دارم جمالو میبرم روستاشون. نمیدونم اونجا چه قیامتی میشه. مامانش که ببینتش زنده میمونه یا میمیره؟ هیچی نمیدونم، فقط دارم میرم. اصلا نمیدونم به اون زن چی بگم. هوری چه جوابی بدم اگه هی بهم اصرار کنه که پسرش؟ به چه جرمی کشته شده؟ راستشو بهش بگم هوری؟ یا این که دروغ بگم؟
دروغ بگم که پسرش تو این شهر اینه یه گوسفند علکی علکی قربونی خودخواهی بقیه شده. باشه، بهش دروغ میگم، میگم همینطوری که هر روز تو این شهر جسد یه آدم بیگناهو میبرن خونش، همینطوری پسر اونم برگشته. مریم، جواب مادر جمال من میدم، خودم بهش میگم، که پسرش فدای من شده. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.